دلم گاه گاه فریادی نهانی میزند. دلم گاه گاه در صحرای بیکناره باشد یا در کوهی بلنده. چنان فریاد زنم که دنیا بشنود. میخواهم بگریم، چنان بگریم که اشکم دریا شود. خدایا چرا مرا نیم یتیمم کردی؟ چرا از جویبار پدر بسیری آب ننوشاندی؟ چرا از دستان نوازش پدر، چرا از مهربانی های او بی بهره مانندی؟ پدر کجایی تو؟ کاش امروزها در پهلویم می شدی. کاش دستان نوازندت کتفان مرا زیبنده بودی. کاش منزلم از قدمهای مردانت، از لطف و احسان پدرانت پرفیض و آباد و پرنور بودی. پدر جان، درد فراق و جدایی تو را تحمل می کنم، تنها به آن خاطر که تو برایم همسر مهربانت را پاسبان گذاشته رفتی. پدر جان، پاسبانت وفادار برآمد. افتخار کن که او زنی ارزنده است و مادری حقیقی. شکر میگویم بی عدد به مادری مهربان و زحمت کشم که برایم هم پدر و هم مادر هستند. شکر میگویم به برادرانم، خواهرانم، به منزل آبادم. شکر میگویم به دوستان جانیم که همیشه با من هستند. شکر میگویم به مخلصان عزیز و به وطن تنج و آرامم. شکر میگویم به هر نفسی کشیدم، به هر روزی زیستم. شکر به تاجیک دلشادم، زیرا از تو آموختم در زندگی شکرگزار بودن را. پدر جانم، پدر جان. Thank you.